بهت پیشنهاد میکنم این آش کدو رشته رو هیچ وقت درستش نکنی، چون اگه درست کنی ازت توقع دارن هر هفته براشون درست کنی. حالا دیگه خودت میدونی. سلام عزیزای دلم، به کانال آشپزی خودتون خوش اومدید. اگر این مدل آموزش ها براتون مفید هست کانال ما رو سابسکرایب کنید، برای دکمه زنگوله کلیک کنید تا از آموزش های بعدی ما هم با خبر شوید. برای تهیه این آش رشته بسیار خوشمزه در مرحله اول لوبیاها رو می‌ریزیم درون قابلمه، آب رو اضافه می‌کنیم و مهلت میدم تا 2 ساعت کاملا لوبیاها بپزه و مغز پخت بشه. در قابلمه رو میگذارم با شعله ملایم. لوبیاها رو من از شب قبل خیس کردم و 1-2 بار هم آبش رو عوض کردم تا کاملا آب نفخش گرفته بشه. خب مدت 1 ساعت 1 ساعت و نیم از پخت لوبیا میگذره و تقریبا میشه گفت که لوبیامون نیم پز شده. ببینید تقریبا نیم پز شده. خب حالا نصف لیوان ماش رو من از 1 ساعت 2 ساعت قبل خیس کردم بهش اضافه میکنم به مواد لوبیا و 1 لیوان نسبتا سرخالی عدس رو شستم از 1 ساعت قبل خیس کردم اضافه میکنم به مواد حبوباتمون. خب حالا 3 تا دونه کدوی متوسط داریم. هر 3 تا کدوی متوسط رو هم من کاملا تمیز کردم، پوستش رو گرفتم و شستم. کدوها رو هم رنده میزنم. خب کدوها رو هم رنده زدم و بلافاصله بعد از ماش و عدس به مواد آشمون اضافه میکنم. خب کدوهای رنده شده رو بلافاصله بعد از عدس و ماش به مواد آشمون اضافه میکنیم. یه دونه هم شلغم متوسط رو تمیز شستم و پوستش رو گرفتم. اگر مایل بودید 1 دونه هم شلغم متوسط رو رنده بزنید و به مواد آشتون اضافه کنید. اگر هم دوست نداشتید که خیلی واجب نیست، ولی از باب این که برای سرماخوردگی و این فصل واقعا مفید هست خیلی خوبی که این کار رو انجام بدید. خب 1 دونه شلغم رنده شده رو هم اضافه میکنم به مواد آش. کاملا مخلوط میکنم موادمون رو. دیگه در قابلمه رو میذارم با شعله ملایم کل این مواد بپزه و کاملا جا بیفته. خب دوستان عزیز، 1 مدت که از زمان پخت آش گذشت به آشمون سر میزنیم و زمانی که کاملا کدو پخت و در آش حل شد، ببینید دیگه هیچ اثری از کدوی رنده شده در آش نیست. کاملا موادمون پخته، کدو کاملا پخته و در آش حل شده در مواد آش. الان دیگه وقتشه که سبزی آشمون رو اضافه کنیم. من به میزان 200 گرم سبزی آش پاک کرده آماده داشتم درون فریزر و از همون سبزی استفاده کردم. شما اگر میخواین از سبزی تازه استفاده کنید حداقل باید 400 گرم سبزی آش پاک نشده رو در نظر بگیرید که زمانی که پاک میکنید و خرد میشه حداقل 250 تا 300 گرم سبزی رو بهتون بده. خب من در قابلمه رو میگذارم تا با حرارت ملایم با سبزی کاملا آش بپزه. خب زمانی که کاملا موادمون پخت، ببینید الان کاملا تمام مواد آش پخته. کدو کلا آب شده داخل این مواد آش به حالت لعابدار شده. ببینید هنوز ما رشته آش رو اضافه نکردیم، 1 لعاب خیلی عالی انداخته. حالا من دیگه رشته آش رو خورد میکنم و به آش اضافه میکنم. خب حالا من به میزان نصف بسته آش رو به این صورت ریز خورد میکنم. رشته آشی رو که خورد کردم به آش اضافه میکنم. این آش رشته با کدو بسیار خوشمزه و لذیذ هست و فوق‌العاده پرخاصیت. خواصش رو براتون توی قسمت توضیحات حتما می‌نویسم. خب
خب زمانی که دیگه رشته آش رو هم اضافه کردم در قابلمه رو میگذارم تا رشته آش هم بپزه و آشمون کاملا جا بیفته. رشته آش هم مدت زمان طولانی نداره پختش، در حد 1 رو 20 دقیقه براش کافی هست. نمک آش رو هم تست میکنیم به دلیل اینکه رشته آش خودش نمک داره. اگر نمکش کم بود بهش نمک اضافه میکنم. میزان خیلی کم بهش نمک اضافه میکنم چون رشته آشی که من به آش اضافه کردم نمکش خیلی زیاد بود. و در آخر هم یک مقداری پیاز داغ میگیریم و یک مقدارش رو روی آش میریزیم و یک مقدارش رو هم برای تزیین آش میگذاریم. یک مقداری هم نعنا داغ اضافه میکنم به آش و توصیه میکنم دوستانی که سرماخوردگی دارن به هیچ عنوان از نعنا داغ یا پیاز داغ استفاده نکنند. اگر این آموزش براتون مفید بود کانال ما رو سابسکرایب کنید و روی دکمه زنگوله کلیک کنید. ما رو هم به دوستان خودتون معرفی کنید تا به جمع خانواده ما بپیوندند. با لایک هاتون و کامنت های خوبتون به ما انرژی بدید و از خوردن این غذا لذت ببرید.